تحلیل مال خود شیعه ها نیست. خود اینو فقها گفتند، خود روایات هم داره. بنی امیه، بنی العباس، امثال اینها که عقیده به ارباح مکاسب ندارن، اونا هدیه میدادن، اجرت میدادن به شیعه ها و ائمه علیهم السلام گفتن این مالی که بنی امیه به دست شما میده، بنی العباس میده، خمسشو که اونا نمیدن، وقت درش خمس هست، چون خمس متعلق به عینه. اخبار تحلیل اینا را حلال کرده. نه اگر یک شیعه خمس نمیده به یک کسی دیگه از این پول خمس نداده داد، اون تحلیله. نه، اون تحلیل نشده.